کتاب دنیای پس از مرگ، بخش ششم. اسرار دنیا برای ما قابل فهم نیست مگر اینکه در حدود بضاعت فکری و استعداد روحی ما باشد و هرچه در خارج از آن به نظر می رسد برای ما غیر قابل فهم است و حتی گاهی در خارج از این دایره محدود فکر و روح خود هیچ چیز نمی بینیم. محال است کسی بتواند ثابت کند که ماورا، یعنی چیزی یا مکانی و یا وضعی که خارج از این جهان است وجود دارد. هرچه هست در همین جهان است و آنچه به نام ماورا خوانده می شود چیزهایی است که حواس پنجگانه و یا باطنی ما نمی تواند ادراک کند. در خارج از این جهان هرچه باشد باز همان جهان است و محال است که فکر ما و یا خود ما بتواند جایی برود که در آنجا جهان نباشد. تفاوت زندگی و مرگ این است که هنگام زندگی ما میفهمیم و به خاطر داریم که زندگی میکنیم، اما بعد از مرگ دیگر به خاطر ما نمیآید که مشغول زندگی هستیم. یک نابغه تا وقتی که نمیرد نمیتواند این ایمان را در قلب مردم به وجود بیاورد که او نابغه بوده است. هزاران سال است که این حقیقت یا واقعیت پذیرفته شده که انسان جز فکر او چیز دیگری نیست. و ارزش هر کسی در هر موقع بسته به اندیشه اوست. اما این فکر که همه چیز ما وابسته به دانه است از کجا می آید؟ افسانه سرایی راجع به مبدأ فکر اشکال ندارد، ولی اگر ما بتوانیم همین یک مشکل را رفع کنیم و بفهمیم که فکر ما از کجا می آید، شاید کلید کشف تمام اسرار جهان را به دست آورده باشیم. در کتاب آسمانی ایجاد که از کتب قدیم است نوشته شده که خداوند انسان را به شکل خود آفرید. ما هم امروز چون عقل محدود و هوش ضعیفی داریم و فکر کوچک ما نمیتواند خداوند را آنطور که باید و شاید بشناسد، لذا خداوند را در مخیله خیش به شکل خودمان میسازیم و خیال میکنیم که خداوند هم مثل ماست که در فکر سود و زیان، خیر و شر، دوستی و دشمنی باشد. در نتیجه دور و تسلسل پیدا شده و خداوند ما را به شکل خود ساخته و ما هم او را به شکل خود می سازیم. ولی شاید حقیقت در این است که خداوند ما را به شکل خود نساخته، بلکه ما را از مصالحی که خود داشته به وجود آورده است. این فرض بیشتر مقرون به عقل می باشد، زیرا ذات هستی مصالح ساختمان ما را از هر جا که آورده باشد باز همانجا هستی است. در جهان جایی نبود و نیست که جزو هستی نباشد و مصالح ما از هر کجا که آمده باشد از هستی برداشت شده است. لذا می توان گفت که ذات هستی که ذات پاک خداوند است، مصالح ساختمان ما را از وجود خود برداشته و گل ما را سرشته و به همین جهت ما از لحاظ مصالح شبیه به او هستیم. چندی پیش در کشور یوگسلاوی کشیشی بود که اراضی بهشت را به مؤمنین می فروخت. حداقل زمینی که می‌فروخت 100 متر مربع بود و اراضی او به نسبت اینکه به قول خودش نزدیک عرش کبریایی و یا دور از آن قرار داشت دارای قیمت خاصی بود و معمولاً اراضی مرغوب نزدیک عرش خداوند 3 برابر اراضی دیگر فروخته می‌شد. این کشیش با مؤمنین بی‌بضاعت نیز راه می‌آمد و قیمت اراضی را به اقساط از آنها می‌گرفت. و اگر کسی بابت بهای اراضی بهشت مغروض بود و خود را در حالت احتضار می‌دید، کشیش را به بالین خود می‌طلبید و آن مرد روحانی نما به نیابت از جانب خداوند رضایت می‌داد که از بقیه طلب صرف نظر نماید. اسقف اعظم بعد از اطلاع از این موضوع کشیش را تقبیح کرد و دادستان نیز به جرم کلاهبرداری خواست او را به دادگاه بکشد، ولی از عهده برنیامد. زیرا هیچ یک از آنهایی که اراضی بهشت را از آن کشیش خریده بودند حاضر نشدند علیه او شکایت کنند. دادستان چون دید که شاکی و مدعی خصوصی وجود ندارد، ناچار کشیش را رها کرد. قطع نظر از جهات مختلفی که این موضوع دارد، به عقیده ما اقدام کشیش مزبور از لحاظ فروش اراضی بهشت از این جهت جالب بود که خاطر مؤمنین را جمع می کرد و روح آنها را قرین آرامش و آسایش می نمود. زیرا یقین داشتند که بالاخره به بهشت خواهند رفت و آسوده زندگی خواهند کرد. جهان می‌خواهد که انسان ترقی کند و برسد به جایی که او می‌خواهد و همکنون پیش بینی می‌کند. زیرا محال است که جهان چیزی را نداند و پیش بینی نکند،
چون در آن صورت مثل ما ناقص و محدود میشد. ولی جهان که میداند ما به کجا خواهیم رسید و چه خواهیم شد، برای چه همکنون بدون درد و رنج و بی آنکه این مراحل دشوار را طی کنیم ما را به آن مرحله عالی نمیرساند. فایده این مسافرت طولانی و این مبارزه ها و رنج ها و ناکامی ها که بالاخره باید منتهی به کمال ما شود برای جهان چیست؟ او که میخواهد ما ترقی کنیم و خوب میداند ما به کجا خواهیم رسید، چرا بدون درد و رنج ما را به آنجا نمیرساند؟ ما ناقص و محدود هستیم، در حالی که هستی کامل و نامحدود است. ولی عجب آنکه هستی موافقت کرد که وجود ناقص و کثیف و محدودی چون ما را در خود جا بدهد. صحبت 1 روز و 2 روز و 1 سال و 2 سال هم نیست، بلکه صحبت همیشه است. یعنی همیشه ما با وجود ناقص و محدود خویش در هستی جا داشته و خواهیم داشت. اگر من خدا بودم جز خدا نمی آفریدم، یعنی موجوداتی می آفریدم که همه مثل خودم کامل و بدون نقص باشند. زیرا شایستگی و عظمت من اقتضا می کرد تمام چیزهایی را که می آفرینم بدون عیب و نقص از کارگاه من بیرون بیاید و تنها چیزی هم که عیب و نقص ندارد خداست. منتها نباید از خاطر دور کرد که لیاقت و شایستگی و عظمت و عیب و نقص و کمال و غیره کلماتی است که در زندگی کوچک و زمینی ما معنا دارد و این کلمات نه فقط برای خدا بلکه برای موجودی که 1 درجه بالاتر از ما باشد بدون ارزش است و از دریچه فهم او سنگ و ترازوی ما اصلاً در خور توجه نیست. به من میگویند که فایده این حرفا چیست؟ من میگویم اگر منظور ما از فایده به دست آوردن خوراک و پوشاک و مسکن و زر و سیم باشد، این حرفا بدون فایده است و بسیاری از حرفای دیگر نیز بدون فایده می باشد. شما اگر میخواهید چشم و گوش بسته زندگی کنید مختار هستید، ولی همه شاید نخواهند چشم و گوش بسته زندگی کنند. یکی از سوالات بی اساس این است که بپرسیم اگر دنیا به وجود نمی آمد چطور می شد؟ زیرا محال بود که دنیا به وجود نیاید، چون محال بود که هستی نباشد. محال بود که هستی بتواند نباشد و اگر نمی بود همان نبودن هستی می شد. زیرا اگر هستی نمی بود ناچار نبودن و نیستی وجود پیدا می کرد و جای هستی را می گرفت. بر اثر پیشرفت‌هایی که در علوم پیدا می‌شود، امیدواری هست که مردم 1,000,000 سال دیگر بتوانند با ما که مرده‌ایم صحبت کنند و اطلاعات خود را به ما بگویند و ما از ترقیات فکری و علمی آنها برخوردار شویم و چیزهایی که امروز نمی‌فهمیم در آن موقع بفهمیم. هیچ دلیلی در دست نیست که روح ما برخلاف جسم جاویدان باشد. زیرا هیچ دلیلی در دست نداریم که بتوان برای روح نسبت به جسم مزیتی قائل شد. روح و جسم یا هر دو جاویدان می شوند و یا هر دو از بین می روند. ولی چون از بین رفتن محال است، ناچار روح و جسم هر دو جاویدان خواهند شد. روح و جسم خروس و مرغی که شام دیشب ما بوده نیز جاویدان خواهد بود و هرگز از بین نمی رود و محتاج به ذکر نیست که هیچ دلیلی در دست نداریم که روح و جسم ما بیشتر از روح و جسم ماکیان قابل جاویدان شدن باشد. اتم را شکافتند ولی باز هم ما چیزی نمی‌دانیم و شاید روزی برسد که متوجه شویم که مفهوم دانایی اصلاً در دنیا وجود ندارد. خداوند همه چیز را می‌داند، اما باید دانست که همه چیز چیست. برای چه از کره خاکی خودمان به کره مریخ برویم و چه فایده از لحاظ کشف اسرار دنیا نصیب ما خواهد شد؟ مگر وقتی از این اتاق به آن اتاق می‌رویم تغییری در فهم و شعور ما پیدا می‌شود؟ با علاقه زیادی که مادرم به من داشت و من به مادرم داشتم و با اینکه در این سن 80 و چند سالگی گاهی چشمان من برای او اشک‌آلود می شود، هنوز مادرم نیامده که به من بگوید درب دنیای دیگر کجاست و در آنجا چه می کند. کیست که جلوی مادرم را می گیرد و کیست که نمی گذارد او خود را به فرزند عزیزش برساند؟ آیا نمی داند مکان او کجاست و آیا نمی تواند راه خود را پیدا کند؟ آیا نیامدن او دلیل بر این است که او دیگر وجود ندارد؟ چگونه من میتوانم قبول کنم که مادرم دیگر وجود ندارد؟ چون ممکن است قبول کرد که چیزی از بین برود؟ در این که مادرم همکنون در قلب من و روح من و بالاخره وجود من زنده است هیچ تردید ندارم.
ولی بعد از مرگ من که احساس میکنم خیلی نزدیک است، آیا این که در وجود من زنده می باشد از بین خواهد رفت؟ 10,000 سال دیگر عقیده مردم درباره خداوند طور دیگری خواهد شد. یعنی خداوند در نظر نوع بشر 10,000 مرتبه و شاید زیادتر بیش از امروز بزرگ خواهد گردید. همچنان که خدای ما در زمان کنونی میلیون‌ها مرتبه بزرگتر از خدایی است که پدران ما در 10,000 سال قبل از این می‌پرستیدند. اگر من به وجود نمی آمدم، آیا تمام اعمالی که من مرتکب شدم به ظهور نمی رسید؟ و آیا دیگری این اعمال را مرتکب نمی شد؟ و بالاخره آیا جای من در این جهان خالی می ماند؟ من که چنین تصور نمی کنم، بلکه فکر می نمایم که در دنیا جای خالی وجود ندارد و در موقع حاضر و غایب کردن همه حاضر هستند و چون در همین کتاب و در صفحات قبل قدری در این خصوص صحبت شده تکرار نمی نمایم. عجب است که جانوران هم از مرگ می ترسند و لذا می دانند که مرگ وجود دارد و چون از آن می ترسند معلوم می شود که راز مرگ برای آنها هم حل نشده است. چون اگر راز مرگ برای آنها حل شده بود نباید از آن بترسند، کما اینکه اگر راز مرگ برای ما حل می گردید وحشتی از آن نداشتیم. آزمایش هایی که تا امروز شده نشان می دهد که هرچه حیات دارد و ما هم می توانیم آن را آزمایش کنیم از مرگ بیمناک است و لذا راز مرگ برای تمام موجودات جاندار مجهول می باشد. فراموش نشود که مصالحی که برای ساختمان بدن ما به کار رفته همان مصالح است که ستارگان را با آن ساختند و لذا الزاما بین ما و ستارگان دنیا یک وحدت یا مشابهت است. آیا هوا به شکل مادی اتر است؟ و ما که نمیدانیم اتر که فضای بین ستارگان را پر کرده است چیست؟ آیا به وسیله هوا به وجود اتر پی میبریم؟ مسلمان ها میگویند که مرگ ساعت معینی دارد و محال است که موقع مرگ مقدم یا مؤخر شود. این گفته صحیح است، زیرا اگر امکان داشت که موجودی قبل از ساعت معین متولد شود و یا بمیرد، دنیا نابود می‌گردید و هستی از بین می‌رفت. زیرا لازمه این تقدم و تأخر این بود که جهان هستی یا هر نام دیگری که روی آن می‌گذارید اشتباه کند و اگر جهان اشتباه نماید محو خواهد شد. اگر امکان می داشت که جهان کوچکترین سهو و خطایی بکند و کوچکترین تبدیلی در نقشه خود بدهد، امروز جهان وجود نمی داشت و ما هم نبودیم. ما وقتی از شکم مادر متولد می شویم و یا قبل از آن وقتی که در شکم مادر جای می گیریم مرگ ما آغاز می شود. مرگ ما هنگامی شروع می شود که ما متولد می شویم. به دلیل اینکه زندگی عمومی و جهانی و بزرگ خود را با یک زندگی کوچک و محدود زمینی معاوضه می نماییم. و البته به محض اینکه از این دنیای زمینی رفتیم دوباره به زندگی بزرگ و عمومی و همیشگی جهان بازگشت می نماییم. یعنی دوباره زنده می شویم. آیا ممکن است که ما دوباره به کره خاک بیاییم و مجدداً با همین قالب در روی زمین زندگی کنیم؟ یعنی آیا ممکن است عواملی که دست به دست هم داده و نطفه ما را منعقد کردند دوباره با یکدیگر جمع شده و ما را روی زمین به وجود بیاورند؟ آری این عمل ممکن است انجام بگیرد چون در یک جهان نامحدود و بی پایان شماره برخوردها و تصادفات نیز نامحدود است و هزاران میلیون تصادف که دست به دست هم داده و باعث ایجاد من شده ممکن است دوباره جمع شده و مرا به وجود بیاورد. ولی تا موقع ممکن است کره خاک از بین رفته باشد ولی بعید نیست در ستارگان دیگر با همین هیکل و شکل به وجود بیایم. در انجیل نوشته شده است که عمر آدمی 70 سال می باشد و من امروز بیش از 70 سال دارم و به قدری مرگ دوستان و آشنایان را در پیرامون خود دیدم که مرگ برای من یک واقعه عادی شده است. انسان وقتی که به سن و سال من رسید به طرزی محسوس متوجه می شود که حافظه او جز خاطرات قبرستان و یا کتاب ثبت و ضبط قبرستان چیز دیگری نیست. یکی از حقایق زندگانی این است که ما از تجربه های دیگران پند نمی گیریم و به همین جهت خواندن کتاب از لحاظ تحصیل تجربه برای ما بدون فایده است.
دوستی داشتم که در زنشناسی خود را یکی از بصیرترین افراد می‌دانست و همواره به دوستان و آشنایان نصیحت می‌کرد که اگر می‌خواهند زن بگیرند، زن خود را اینطور انتخاب کنند و مبادا زن‌هایی از فلان نوع انتخاب کنند. ولی وقتی که زن گرفت معلوم شد که چشم بسته زن گرفته و نامناسبترین همسری را که ممکن بود برگزیند انتخاب کرده است و بعد هم بر اثر این ازدواج نامناسب اساس زندگی او متزلزل شد و جلای وطن کرد. اندرس‌هایی که این مرد به ما میداد چیزهایی بود که در کتاب خود می‌خواند و چون خود او تجربه نکرده بود نمی‌توانست از تجربه دیگران استفاده نماید. فصل سوم. پیرمردی که نمی‌خواهد بمیرد. پیرمردی در حال ناتوانی روی تخت دراز کشیده است. بر بالین او سایه ایستاده که شنل بزرگ و سیاهی اندام او را پوشانیده است. آن دو با یکدیگر صحبت می‌کنند. پیرمرد: من خیلی رنج می‌کشم و دیگر قادر به تحمل نیستم. سایه: اهمیتی ندارد، مضطرب نباشید، شما به زودی خواهید مرد. پیرمرد: آیا شما می‌توانید مرا معالجه کنید؟ سایه: من به شما کمک می‌کنم که بمیرید. پیرمرد: ولی من نمی‌خواهم بمیرم. سایه: گفتم من به شما کمک خواهم کرد و خواهید دید که مردن زحمتی ندارد. پیرمرد: به نظرم شما یک آدمکش هستید و می‌خواهید مرا به قتل برسانید. من اکنون زن و فرزندانم را صدا می‌زنم که مرا از دست شما نجات بدهند. سایه: زن و فرزندان شما به شما جواب نخواهند داد و به این اتاق نخواهند آمد. پیرمرد: برای چه به من جواب نخواهند داد؟ سایه: برای اینکه می‌دانند من در اینجا هستم. پیرمرد: شما چه خصومتی با من دارید و برای چه می‌خواهید منو به قتل برسانید؟ بعد صدا را بلندتر کرد و بانگ زد به فریادم برسید. می‌خواهند مرا به قتل برسانند. سایه: چرا داد میزنید؟ من به شما میگویم که مردن زحمت ندارد و من به شما کمک میکنم که به راحتی بمیرید. پیرمرد: آیا شما طبیب هستید؟ سایه: من دردها را درمان میکنم و تمام رنجها را از بین میبرم و اطمینان داشته باشید که من دوست شما هستم. پیرمرد: من هیچ دوست ندارم و تمام دوستان من مردند. سایه: اشتباه میکنید، من دوست شما هستم و زنده میباشم. پیرمرد: شما که هستید و چرا خود را معرفی نمی کنید؟ سایه: آیا حدس نمیزنید که من که هستم؟ پیرمرد: من نمیتوانم بفهمم که شما که هستید. سایه: آیا شما 3 سال قبل با من صحبت نکردید؟ پیرمرد: من هرگز شما را ندیدم که با شما صحبت کرده باشم. سایه: صحیح است که شما مرا ندیده اید اما با من صحبت کردید. پیرمرد: اینطور نیست، من صدای شما را نشنیدم. سایه: شما نمیخواستید که صدای مرا بشنوید اما تمام ذرات وجود شما میدانستند که من چه میگویم و میفهمیدند که من میگویم که مرگ شما نزدیک است. پیرمرد: بالاخره نگفتید شما که هستید و چگونه به من میگویید که من باید بمیرم؟ سایه: من مرگ هستم. پیرمرد: بعد از اینکه نظری آمیخته به حیرت بر سایه انداخت با تعجب پرسید: آیا شما مرگ هستید؟ من نمیتوانم قبول کنم که شما مرگ باشید، برای اینکه خوب میبینم که شما زنده هستید و حیات دارید. سایه: واضح است که من زنده هستم، نه فقط حیات دارم بلکه هرگز نخواهم مرد. پیرمرد: با خشم و عصبانیت برو، از پیش چشمم دور شو. سایه: من میروم اما تو هم باید با من بیایی. پیرمرد: با تو به کجا بیایم؟ سایه: باید به من به دنیای دیگر بیایی، زیرا آن دنیا جای ما می باشد. پیرمرد: من با تو نمیایم برای اینکه میترسم. سایه: از چه میترسی؟ پیرمرد: از مرگ میترسم. سایه: باز که از نو شروع کردی، من به تو میگویم که مرگ تو من هستم. آیا از من که اینجا ایستادم میترسی؟ پیرمرد: نه، از تو نمیترسم. سایه: خب پس برخیز برویم. پیرمرد: آخر من مرتکب گناهان زیاد شدم. سایه: گناه تا هنگامی معنی دارد و وجود دارد که انسان زنده است و وقتی که انسان مرد دیگر گناه وجود و معنی ندارد.
پیرمرد: این حرفی است که تو میزنی، ولی باید دانست که خدا چه میگوید و نظریه او در این خصوص چیست. سایه: نظریه خدا در این خصوص عیناً بر طبق نظریه خود توست. پیرمرد: مگر خداوند مرا مورد بازخواست قرار نخواهد داد؟ مگر مرا محاکمه نخواهد کرد؟ سایه: این تو هستی که از خودت بازخواست خواهی کرد و این تو هستی که خود را محاکمه خواهی نمود. آیا از خود وحشت داری؟ پیرمرد: من از خود وحشت ندارم، ولی از دیگران، یعنی از همه چیز بیمناک هستم. سایه: دیگران نمیتوانند به تو آسیبی برسانند، زیرا دست آنها به تو نمیرسد. پیرمرد: در دنیای دیگری که تو میخواهی مرا به آنجا ببری چه کسانی هستند و ما چه اشخاصی را خواهیم دید؟ سایه: هیچ کس در آنجا نیست. پیرمرد: پس من به تنهایی در آنجا چه بکنم؟ سایه: اولا تو در آنجا تنها نخواهی بود، چون من همواره با تو هستم، و ثانیاً کاری نداری که در آن دنیا بکنی و آنجا محل کار کردن نیست. پیرمرد: پس چطور من خواهم توانست در آن دنیا زندگی کنم؟ معاش من از کجا تامین می شود و وسایل زندگی خود را چگونه فراهم نمایم؟ سایه: تو در دنیای دیگر احتیاجی به خوراک و پوشاک و مسکن نداری، چون هرگز گرسنه و تشنه نخواهی شد و هیچ وقت احساس سرما و گرما نخواهی کرد. در آن دنیا برف و باران و آفتاب نیست که محتاج مسکن باشی. پیرمرد: ولی بالاخره من در آن دنیا چه کارم و عنوان من چه خواهد بود؟ سایه: عنوان تو در آن دنیا این است که موجود جاویدان هستی. پیرمرد: و آیا می توانم با همین عنوان زندگی کنم؟ سایه: این عنوان به قدری بزرگ و با اهمیت است که تو می توانی همه وقت و همه جا مکان تو باشد. پیرمرد: با این حرفا که تو میزنی من فکر می کنم که بد نیست با تو به آن دنیا بروم، ولی بهتر است که قدری وسایل خود را بردارم. سایه: من به تو گفتم که در آن دنیا به هیچ وجه احتیاجی نداری و لازم نیست چیزی با خود برداری. پیرمرد: راستی از بورس چه خبر داری؟ سایه: کدام بورس را میگویی؟ پیرمرد: بورس معاملات را میگویم که در مرکز شهر واقع است. سایه: بر طبق آخرین اطلاعی که دارم سهام تو ترقی کرده و $3000 نفع کرده ای. پیرمرد در حالی که تبسم می کند: انسان از شنیدن این خبر خوشحال می شود. سایه: اینطور نیست و آنهایی که تو به ضرر آنها نفع برده ای از شنیدن این اخبار ملول می شوند. فکر آنها را هم بکن. پیرمرد: تو گفتی که در دنیای دیگر جز من کسی نیست که بازخواست و محاکمه کند. آیا اینطور نیست؟ سایه: بله چنین است. پیرمرد: من فکر می کنم که گناهان کوچک من آنقدرها اهمیت ندارد که من خود را بازخواست کنم. سایه: آری گناهان کوچک در خور ملاحظه و توجه نیست. پیرمرد: ولی اگر گناه بزرگی کرده باشم چه خواهد شد؟ سایه: گناه بزرگ تو از چه قبیل است؟ پیرمرد: مثلا اگر من کسی را به قتل رسانیده باشم در آن صورت چه خواهم شد؟ سایه: در این صورت نیز باز این تو هستی که خود را مورد محاکمه و بازخواست قرار خواهی داد. پیرمرد: من میخواهم بدانم که برای این گناه بزرگ چه مجازاتی درباره خود وضع خواهم کرد. سایه: من اگر به تو بگویم که چه مجازاتی درباره خود وضع خواهی کرد تو نخواهی فهمید. پیرمرد: تو وقتی که به سراغ دیگران میروی چه میکنی؟ سایه: من به سراغ دیگران نمیروم و با آنها کاری ندارم. پیرمرد: عجب، پس تو فقط به سراغ من آمده ای و قبل از من به خانه دیگران نرفته ای. آری من فقط به سراغ تو آمدم و قبل از این خانه به جای دیگر نرفتم و بعد از این هم به جای دیگر نخواهم رفت، زیرا مرگ هر کس مخصوص خود اوست و به دیگری تعلق ندارد، همانطوری که قیافه و رخسار تو هم متعلق به توست و دیگری در آن شریک نیست. اینک بیا برویم. پیرمرد: من نمیتوانم بیایم برای اینکه ناراحت هستم و وحشت دارم. سایه: آیا تو از خوابیدن وحشت داری؟ پیرمرد: نه از خوابیدن نمیترسم چون میدانم که بیدار میشوم. سایه: مرگ هم به منزله بیداری توست. پیرمرد: آری اینطور میگویند ولی عملاً چنین نیست. سایه: فرضاً تو بیدار نشدی، کماکان خواهی خوابید و آیا تو از خوابیدن میترسی؟ و هنگامی که خوابیده ای احساس زحمت و رنج میکنی؟
پیرمرد: من میدانم که این صحبت‌های تو با حقیقت فرق دارد و مردن غیر از خوابیدن و یا بیدار شدن است. و دیگر اینکه نمیدانم به کجا خواهم رفت و در آنجا باقی خواهم ماند و خود را خواهم شناخت یا نه. سایه: تو در همه جا خواهی بود، یعنی هر جایی را که تصور و خیال می‌کنی در همان جا هستی. به طور قطع خود را خواهی شناخت، یعنی هر وقت که بخواهی خود را بشناسی می‌توانی به شناسایی خود پی ببری و به علاوه من همواره با تو هستم. پیرمرد: تو میگویی که من در همه جا خواهم بود؟ سایه: آری، تو در همه جا خواهی بود، همانطوری که موج برق در همه جا هست و من هم پیوسته با تو زندگی خواهم کرد، برای اینکه من و تو با هم فرق نخواهیم داشت و تو من هستی یا من نیز تو هستم. پیرمرد: من معنی این حرفا را نمیفهمم. سایه: از این حیث هم مشوش مباش، برای اینکه به زودی معنی این کلمات را خواهی فهمید. پیرمرد: چرا تو به من حرفایی میزنی که من نمیتوانم بفهمم؟ آیا نمیتوانی حرفایی بزنی که من بفهمم؟ سایه: اکنون تو نمیتوانی حرفای مرا بفهمی، اما وقتی که با من آمدی حرفای مرا خواهی فهمید. سایه: اکنون تو نمیتوانی حرفای مرا بفهمی، اما وقتی که با من آمدی حرفای مرا خواهی فهمید. آیا هنگامی که تو کودک 4 ساله بودی میتوانستی حرفایی را که در سن 40 سالگی شنیدی بفهمی؟ پیرمرد: و آیا خود تو میفهمی که به من چه میگویی؟ سایه: بدیهی است، وگرنه این حرفا رو به تو نمیگفتم. پیرمرد: تو چه کرده ای و یا چه میکنی که میتوانی این حرفا را بفهمی در صورتی که من نمیفهمم؟ سایه: من معنی حرفای خود را به این دلیل میفهمم که در همه جا هستم و تو هم وقتی که مثل من شدی همه چیز را خواهی فهمید. پیرمرد: آیا من نمیتوانم همکنون معنی این حرفا را بفهمم؟ سایه: نه، تا وقتی که تو در این جسم هستی نمیتوانی چیزی بفهمی. آخر تو نمیدانی که من چرا میخواهم که تو صبر کنی، زیرا انسان به کالبد خود علاقه‌مند است و نمیتواند آن را از دست بدهد. این چه صدایی است؟ و بعد از قدری تحمل به خاطرم آمد که این سگ من میباشد و با دستهای خود در را میخراشد و میخواهد وارد اتاق شود و مرا ببیند. برو و در را باز کن که سگ من وارد اتاق گردد. سایه: اگر در را باز کنم سگ تو وارد اتاق نخواهد شد و همین که چشمش به من افتاد مراجعت خواهد کرد. پیرمرد با صدای ضعیف سگ خود را صدا میزند و میگوید: گمان میکنم در باز شد و سگ میتواند با پوزه خود در را بگشاید و وارد اتاق شود. چند لحظه دیگر سگ که با پوزه خود در را گشوده وارد اتاق می شود. چند قدم جلو می آید، اما همین که چشمش به سایه می افتد روی خود را بر می گرداند و در حالی که سر را پایین انداخته و دم را وسط پا پنهان نموده از در خارج می شود. پیرمرد: به نظرم سگ من متوحش شده است. سایه: آری، او مرا دید و متوحش شد. پیرمرد: آیا سگ‌ها می میرند؟ سایه: هیچ کس نمی میرد و فقط از اینجا می رود. پیرمرد: وقتی که تو وارد اینجا شدی از کجا عبور کردی؟ سایه: من از اتاق غذاخوری عبور کردم. پیرمرد: آیا تو افراد خانواده مرا دیدی؟ سایه: بله، آنها را دیدم. پیرمرد: میخواستم از تو بپرسم که آنها چه میکردند و آیا برای من اضطراب داشتند؟ سایه: به هیچ وجه. پیرمرد: آنها مشغول چه کاری بودند؟ سایه: افراد خانواده تو شام میخوردند. پیرمرد: شام آنها چه بود؟ سایه: غذای آنها عبارت از سوپ و تخم مرغ و گوشت گوساله و ماهی بود. پیرمرد: به یقین غذای لذیذی می‌خوردند، برای اینکه من آشپز خوبی دارم و او در پختن غذا ماهر و با سلیقه است. خب بگو ببینم که آنها درباره چه صحبت می‌کردند؟ سایه: من به صحبت آنها گوش ندادم، اما با مرگ دختر تو صحبت کردم. پیرمرد با قدر حیرت: با مرگ دختر من صحبت کردی؟ مگر دختر من مرده است؟ دختر تو نمرده است، ولی مرگ او در اتاق حضور داشت و من با او مرگ او صحبت کردم، زیرا ما که مرگ افراد هستیم وقتی به هم میرسیم قدری صحبت میکنیم. پیرمرد: مرگ دختر من به تو چه گفت؟ سایه: او گفت که دختر تو زیاد در این دنیا باقی نخواهد ماند و حداکثر تا 6 ماه دیگر از اینجا خواهد رفت. پیرمرد:
مگر او مریض است و اگر بیمار می باشد ناخوشی او چیست؟ سایه: زیر پستان چپ او یک غده سرطان است و باعث از بین رفتن او خواهد شد. پیرمرد: آیا خود او از این مرض اطلاع ندارد؟ سایه: نه، او خیال می کند که یک ورم معمولی است و به زودی رفع خواهد گردید. پیرمرد: پزشک معالج او چه می گوید و آیا می تواند او را مداوا کند یا خیر؟ سایه: پزشک معالج او مرتباً دواهای ملین و کمپرس آب گرم تجویز می کند. پیرمرد: هر طور شده باید به دخترم اطلاع داد تا او بداند چه خطری وی را تهدید می کند. سایه: هرچه به او اطلاع بدهید او نخواهد فهمید و متوجه نخواهد شد که باید به دنیای دیگری برود. پیرمرد: پس اقلاً به دکتر او اطلاع بدهید که معالجه را تغییر بدهد. سایه: مرگ‌ها هرگز با دکترها صحبت نمی کنند و با آنها ارتباطی ندارند. پیرمرد: برای چه شما با دکتر صحبت نمی کنید؟ سایه: برای اینکه دکترها بدون اینکه خود بدانند با ما همکاری می کنند و ما هرگز با آنها صحبت نمی کنیم و چیزی به آنها نمی آموزیم، زیرا در این صورت به خود ضرر زده ایم. پیرمرد: آیا مرض سرطان قابل معالجه نیست؟ سایه: چرا این مرض قابل معالجه است و تا 3 سال دیگر پزشکان خواهند توانست آن را معالجه کنند. پیرمرد: و آن وقت دیگر کسی از مرض سرطان نمی میرد. سایه: هیچ کسی از مرض سرطان نمی میرد، بلکه این مرور زمان است که باعث مرگ می شود. کما اینکه تا اکنون مرض سرطان هیچ ناخوشی دیگری نداری و با این وصف باید بمیری. پیرمرد: من اگر بمیرم باز چیزی نزدیک به 80 سال سن دارم، ولی دختر من بیش از 45 سال ندارد و هنوز جوان است و این ظلم بزرگی است که جوانها هم مثل پیرها بمیرند. و در این صورت آیا حق نداریم که بگوییم عدالت موجود نیست؟ سایه: تو اشتباه می‌کنی. در این جهان چیزی هست که خیلی بالاتر برجسته تر از عدالت می باشد. پیرمرد: چه میگویی؟ بالاتر از عدالت چیست؟ سایه: تو تا وقتی در این جهان هستی فکر عدالت را می‌کنی و وقتی از اینجا رفتی چیزهایی خواهی فهمید که عدالت در نظرت ناچیز جلوه خواهد کرد. پیرمرد: نمیدانم که چرا خانواده‌ام مرا تنها گذاشتم و کسی نزد من نمیآید. سایه: وقتی که انسان میخواهد بمیرد همواره تنهاست و هیچ کس با او نیست. پیرمرد: آیا افراد خانواده من تو را در اتاق غذاخوری دیدند؟ سایه: آنهایی که در اتاق غذاخوری نشستند مرا نمیبینند، چون هیچ کس مرا در اتاق غذاخوری جستجو نمی کند و کسانی که میخواهند مرا جستجو بکنند در قبرستان دنبال من میگردند، غافل از این که من در قبرستان هم نیستم، برای اینکه من از لاشه ها خوشم نمیآید و مردم هنوز نفهمیدند که مرگ غیر از لاشه است. پیرمرد: من عقیده دارم که اگر پزشکان و متخصصین دیگر مرا معاینه کنند ممکن است زنده بمانم. سایه: باز هم اشتباه میکنی. همه باید بمیرند و حتی همون پزشکان و اطباء و متخصصین هم بر اثر یکی از امراضی که ادعای معالجه آن را مینمایند فوت میکنند. پیرمرد: اگر آنها بیایند ممکن است چند روز دیگر مرا زنده نگه دارند. سایه: تو عقلت نمیرسد. این چند روزی که تو زنده بمانی به ضرر تو میباشد و سود تو در این است که هرچه زودتر بمیری که به همه چیز برسی. پیرمرد: پس من دیگر امیدی ندارم؟ سایه: تو اکنون دارای بزرگترین امیدواری ها هستی و آن امید زندگی جاویدان است. پیرمرد: من از خدا میترسم و بیم دارم که او مرا مجازات کند. سایه: خداوند بزرگتر و داناتر از این است که تو را مجازات نماید. پیرمرد: با این وصف من میترسم که به حضور او برسم و او را ببینم. سایه: تو او را نخواهی دید، زیرا کسی نیست که بتواند خدا را ببیند. پیرمرد: پس تو هم او را نمیبینی؟ سایه: نه، من هم او را نمیبینم، زیرا همه ما در وجود او هستیم و بنابراین نمیتوانیم او را ببینیم. پیرمرد با حال اضطراب و وحشت: حال من به هم خورد و احساس میکنم میخواهم خفه شوم. چرا همه مرا تنها گذاشتند؟ تو اقلا مرا تنها نگذار. سایه: وحشت نداشته باش، من تو را تنها نخواهم گذاشت. پیرمرد: برای چه این قرعه فال به نام من بدبخت زده شد و چرا من یک نفر باید برای مردن انتخاب شوم و دیگران زنده بمانند؟
سایه: دیگران هم میمیرند. در همین لحظه عده زیادی در اطراف جهان در حال احتضار می باشند. پیرمرد: قلب من نزدیک است از حرکت بایستد. سایه: بگذار بایستد، چون تو دیگر احتیاج به قلب نخواهی داشت. پیرمرد با هیجان و التهاب: من میمیرم، من دارم میمیرم. سایه: آری تو میمیری و باید هم بمیری، برای اینکه متولد شده ای و همانطور که نتیجه منطقی جمع دو عدد افزایش و تفریق دو عدد کاهش است، نتیجه منطقی تولد هم مرگ می باشد. پیرمرد ناله سختی می کند و قدری سر را از روی بالش بلند می نماید و بعد روی بستر می افتد و جان از بدنش خارج می شود. سایه ناگهان بالاپوش سیاه خود را دور می اندازد و فرشته زیبایی که 2 بال سفید و نورانی دارد نمایان می شود و می گوید: بیا برویم. من مرگ تو بودم و اینک زندگی تو هستم و من و تو هر دو یکی هستیم و همواره با هم زندگی می کنیم و هرگز از یکدیگر جدا نخواهیم شد و پیوسته زندگی خواهیم کرد. پایان بخش 6.